امروز با هم تست گروه خون رو انجام میدیم. یکی از تست هایی که در عین سادگی تست خیلی مهمی هستش. من در حین انجام تست توضیحات گروه خون رو هم براتون میگم. خب من همونطور که دارم تست رو انجام میدم در مورد انواع گروه خونی براتون صحبت میکنم. در پایان هم برخی ویژگی های افراد با گروه های خونی متفاوت رو براتون میگم و در آخر هم با هم میبینیم که آیا احتمال این وجود داره که گروه خونی فردی تغییر کنه. ببینید، تعیین گروه خونی یکی از ساده ترین و در عین حال حساس ترین آزمایشاتی هستش که در آزمایشگاه انجام میشه و به دلیل حساسیت این تست ما در آزمایشگاه علاوه بر انجام دهنده تست ما یک فرد تایید کننده هم داریم که این فرد تایید کننده بر انجام تست گروه خون نظارت میکنه و چک میکنه که مشخصات فرد مورد آزمایش تایید بشه و اشتباهی هنگام ثبت گروه خون پیش نیاد، که حالا ما توی دفتر هم تاریخ رو داریم، هم شماره پذیرش رو داریم و موارد دیگه. مواردی که نیاز داریم یک سامپلر هسته، سرسامپلر، اسلاید، نمونه هامون هست و کیت گروه خونی. ببینید، روشی که ما اینجا برای انجام تست گروه خون استفاده می‌کنیم روش سل تایپ هستش یا گروه بندی سلولی که ما در اینجا نیاز داریم به خون کامل یا همون نمونه CBC. تعیین گروه خونی ABO به روش بک تایپ هم وجود داره که ما از نمونه سرم برای تعیین گروه خونی استفاده می‌کنیم، ولی امروز اینجا ما می‌خوایم روش سل تایپ یا گروه بندی سلولی رو بگیم. روش انجام تست گروه خونی به روش سل تایپ همونطور که مشاهده می‌کنیم به این صورت هستش که ما برای هر فرد 3 قطره خون رو داخل خونه های اسلایدمون میریزیم. حالا من اینجا سعی کردم همه انواع گروه های خونی رو براتون انجام بدم که همه رو هم ببینیم. پس برای هر نمونه ما 3 قطره درون خونه های اسلاید قرار میدیم. سیستم گروه خونی ABO یکی از مهمترین سیستم های گروه خونی هستش که هم در تزریق خون و هم پیوند بافت‌های توپر مثل کلیه اهمیت داره. حالا ببینیم مثلا این سیستم گروه خونی ABO یعنی چی؟ ببینین، روی گلبول های قرمز ما شاخص هایی وجود دارن که ما توی علوم پزشکی به این شاخص ها میگیم آنتیژن. آنتیژن های سیستم گروه خونی ABO روی کربوهیدرات یا همون قندهایی که روی گلبول های قرمز هستش شکل میگیره. حالا روی گلبول های قرمز یک شاخص مشترک هستش معمولاً که بهش میگیم آنتیژن H. حالا این آنتیژن H گاهی تغییر میکنه و آنتیژن گروه خونی A رو میسازه و گاهی با تغییر آنتیژن گروه خونی B رو میسازه. حالا این تغییر چجوری هستش؟ اگر به این آنتیژن H قند N استیل گلوکوز آمین متصل بشه، این میشه شاخص گروه خونی A و اگر قند گالاکتوز اضافه بشه میشه شاخص گروه خونی B. افرادی هم که گروه خونی O دارن در واقع فقط همون آنتیژن H رو دارن و هیچ چیزی اضافه به این آنتیژن نشده. حالا ما در روش سل تایپ چطور گروه خونی ABO رو تعیین می‌کنیم؟ موادی که توی کیت گروه خونی وجود داره که آنتی آ هستش که آبی رنگ هستش که همونطور که میبینین ما یک قطره به عنوان آنتی آ روی قطره اول اضافه میکنیم و دقت کنین موقع اضافه کردن این مواد نوک اون قطره چکون به خون متصل نشه که باعث ایجاد خطا در نمونه های بعدی بشه. و یک آنتی بی داریم که این آنتی بی میاد متصل میشه به آنتیژن های گروه بی. پس آنتی آ که آبی رنگ هستش به آنتیژن های آ متصل میشه، آنتی بی که زرد رنگ هستش به در واقع آنتیژن های گروه بی متصل میشه. اینها جزء سیستم گروه خونی ABO هستن. حالا ما یک سیستم گروه خونی دیگه هم داریم که RH هستش و اینجا ما در واقع آنتی دی رو داریم که این آنتی دی با آنتیژن های RH واکنش نشون میده. وقتی که این محلول ها یا در واقع آنتیبادی ها رو اضافه میکنیم به خون، اینها رو مخلوط میکنیم با اپلیکاتور و بعد میایم ایجاد لخته یا آگلوتیناسیون رو بررسی میکنیم.
پس تمام این قطرات رو با آنتی آ و آنتی بی و آنتی دی ها مخلوط میکنیم و بعد از نظر ایجاد آگلوتیناسیون یا در واقع ایجاد لخته بررسی میکنیم. اگر قطره خونمون فقط با آنتی آ آگله ایجاد کنه میشه گروه خونی آ. اگر فقط با آنتی بی آگله ایجاد میکنه میشه گروه خونی بی و اگر با هر دو آگله یا لخته ایجاد کنه میشه گروه خونی آب و اگر با هیچ کدوم از این آنتی آ و آنتی بی ها ایجاد آگله نکنه میشه گروه خونی او. و آنتی دی هم که برای تعیین RH هستش. اگر با آنتی دی ایجاد واکنش یا در واقع آگله ایجاد کنه RH خون مثبت هستش و اگر لخته یا آگله ایجاد نکنه RH خون منفی هستش. ما باید در بررسی آگلوتیناسیون آنتی دی با قطره خون دقت بیشتری رو داشته باشیم، چون آنتیژن های RH به زمان بیشتری برای ایجاد آگله یا لخته نیاز دارن و در مواردی که RH هم منفی هستش ما باید حتما زیر نور چراغ این منفی بودن رو تایید کنیم. و یکی دیگه از نکاتی که ما باید هنگام انجام گروه خون بهش دقت کنیم این هستش که کیت گروه خون رو نیم ساعت قبل از یخچال بیرون بیاریم که در واقع به دمای محیط برسه، چون اگر این محلول ها سرد باشن ممکن هستش که در ایجاد در واقع لخته در آنتیژن RH با آنتی دی خطا ایجاد بشه. خب همینطور که میبینین من همه قطره های خون رو با محلول ها مخلوط کردم. حالا با تکون دادن یا چرخوندن اسلاید آگلوتیناسیون رو بررسی میکنیم. همینطور که من دارم اسلاید رو میچرخونم آیا ببینید شما میتونید گروه خونی که ایجاد شده رو تشخیص بدین؟ مثلا اولی گروه خونش چیه، دومی گروه خونش چیه و همینطور تا آخر. آیا میتونین حدس بزنین که این گروه های خون چه گروه خونی هستن؟ یه نکته دیگه‌ای که وجود داره این هستش که افرادی که گروه خونی منفی یعنی RH منفی دارن باید در تزریق خونها به اونها و در بارداری هاشون دقت بیشتری بشه. مثلا اگر مادری گروه خونی اون RH منفی هستش ممکنه که جنین RH مثبت باشه. این مادر باید از آمپول روگام استفاده کنه که در بارداری‌های بعدیش دچار مشکل نشه. پس اینم یک نکته‌ای بود که در مورد RH منفی من براتون گفتم. خب حالا ببینیم که این گروه‌های خونی چی هستش. من یه برگه سفید میذارم که شما بتونین گروه‌های خونی رو واضح‌تر ببینین. ببینین دقیقاً میتونین توی این اسلاید لخته ها رو ببینین یا آگله ها رو ببینین. همونطور که مشاهده میکنین واکنش بین آنتی آ و خون و آنتی بی و خون خیلی قوی تر هستش از واکنشی که آنتی دی با خون ایجاد میکنه. یعنی آگله هایی که آنتی آ و آنتی بی ایجاد کردن لخته های بزرگی هستش، ولی آگله ها یا لخته هایی که RH یا آنتی دی ایجاد کردن لخته های ریزتری هستن. پس ما باید خیلی خیلی دقت کنیم در گزارش در واقع RH ها که RH منفی رو باید با دقت بیشتری بهش توجه کنیم. حالا من اینجا میام و گروه های خونی رو براتون می نویسم و ببینید آیا شما درست حدس زدین. گروه خونی اول AB منفی هستش، همونطور که میبینین آنتی آ و آنتی بی واکنش دادن و RH واکنش نداده. گروه خونی دوم آ مثبت هستش، آنتی آ واکنش داده، آنتی بی واکنش نداده و آنتی دی همون RH واکنش داده، پس میشه آ مثبت. گروه خونی بعدی آ منفی هستش، چون آنتی آ واکنش داده، آنتی بی و آنتی دی همون RHمون واکنش نداده. گروه خونی بعدی گروه خونی او مثبت هستش، چون آنتی آ و آنتی بی هیچ کدوم واکنش ندادن ولی RH یا آنتی دی واکنش داده. گروه خونی بعدی ب مثبت هستش، همونطور که میبینید آ واکنش نداده، بی واکنش داده و RH هم واکنش داده. گروه خونی بعدی ب منفی هستش، چون آنتی بی واکنش داده و اون دوتای دیگه واکنش ندادن. گروه خونی بعدی او منفی هستش،
همونطور که می‌بینید هیچ کدوم از آنتی آ، آنتی بی و آنتی دی واکنش نداده. گروه خونی بعدی گروه خونی AB مثبت هستش، چون هم آنتی آ، هم آنتی بی و هم RH واکنش داده و RH اینجا ضعیف واکنش داده ولی واکنش داده و مثبت در نظر گرفته میشه و گروه خونی بعدی هم که به مثبت هستش. همونطور که می‌بینید ما انواع گروه خونی رو توی این اسلاید مشاهده می‌کنیم. فراوان‌ترین گروه خونی در واقع گروه خونی O مثبت هستش و کمترین فراوانی گروه خونی مربوط به گروه خونی AB منفی هستش. گروه خونی O منفی گروه خونی هستش که در واقع دهنده عمومی هستش، یعنی میتونه به همه گروه‌های خونی خون بده، چون که هیچ آنتی ژنی در سطح گلبول‌های قرمزش وجود نداره. و گروه خونی AB مثبت در واقع گیرنده عمومی هستش و میتونه از همه گروه‌های خونی خون دریافت کنه، چون هیچ آنتیبادی در پلاسمای این گروه خونی وجود نداره. آیا امکان این وجود داره که فردی که یک گروه خونی داره بعد از مدتی گروه خونیش تغییر کنه؟ بله، این احتمال وجود داره. ما در خونشناسی پدیده‌ای به نام بی کاذب یا گروه خونی بی اکتسابی یا بی کاذب رو داریم که در این افراد گلوبول‌های قرمز فردی که گروه خونی آ هستش ممکنه که به طور موقت آنتیژن‌های بی رو کسب کنن. حالا چه موقع این اتفاق میفته؟ در مواقعی مثل سرطان روده بزرگ، عفونت خون، پارگی روده، پریتونیت یا پاره شدن آپاندیس، میکروب‌های روده وارد خون میشن و این میکروب‌ها میتونن شاخص گروه خونی آ رو برداشته و اون رو با شاخص گروه خونی بی جایگزین کنن. پس احتمال اینکه گروه خونی فرد تغییر کنه در موارد نادری وجود داره. افرادی که گروه‌های خونی مختلفی دارن ممکن هستش که ویژگی‌های متفاوتی دارن. یکی از مواردی که ما میتونیم بهش اشاره کنیم این هستش که افرادی که گروه خونی او دارن در مقابل انگل مالاریا یا همون پلاسمودیوم فالسیپارم مقاوم هستند. چرا؟ چون که انگل مالاریا برای ورود به گلبول‌های قرمز به مولکول‌های ویژه‌ای احتیاج داره که افرادی که گروه خونی او دارن روی گلوبول‌های قرمزشون این مولکول‌های ویژه رو ندارن. بنابراین انگل پلاسمودیوم فالسیپارم در افرادی که گروه خونی او دارن نمیتونه وارد گلوبول‌های قرمز بشه و در نتیجه در این افراد مقاومت به بیماری مالاریا ایجاد میشه. مطمئناً خیلی از شما با دیدن این ویدیو چیزهای زیادی در مورد گروه‌های خونی یاد گرفتین. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. در ویدیوهای بعدی آموزش‌های جدید خواهیم داشت.